سلام به همه دوستان و همه مردم سراسر دنیا که این ویدیو رو میبینن. لطفاً هر کجای دنیا هستید ما رو حمایت و لایک کنید. توی این ویدیو میخوام سنبادکاری میز رو تموم کنم. اما قبل از اون یک خلاصه از قسمت‌های قبلی در حد چند دقیقه میذارم تا روند ساخت و رسیدن به این مرحله رو با هم ببینیم. همونطور که میبینید بعد از آماده کردن قطعات چوب اونها رو با فاصله 2 میلیمتر از همدیگه چیدمان میکنم تا بعد با رزین اپوکسی این فاصله رو پر کنم. توی این قسمت از ویدیو با اوورفرز میز رو به صورت دایره‌ای برش دادم که ویدیو کامل اون توی کانال هست. اینجا با کمک پدرم میز رو روی فریمی که برای تراشیدن سطح میز استفاده میشه قرار میدیم و با اوورفرز سطح میز رو میتراشیم تا رزین‌های اضافه رو برداریم. حالا من دارم میز رو با اوورفرز میتراشم تا همونطور که گفتم به سطح صاف و یک نواخت برسم. بعد از اینکه سطح میز تراشیده شد همین کار رو با سمت دیگه میز یعنی پشت میز انجام میدم تا ضخامت میز در همه جای اون یکسان بشه که اینجا ضخامت رو به 3 سانتی متر رسوندم. ویدیوی پشت میز رو چون تکراری بود قرار ندادم، اما دوباره میگم بعد از تراشیدن سطح رو و پشت میز به ضخامت 3 سانتی متر رسیدم که البته ضخامت میز به دلخواه شما میتونه تغییر کنه. دوستان عزیز حتما ما رو سابسکرایب کنید تا بیشتر دیده بشین. ممنون. بعد از تراشیدن سطح میز نوبت به سنبادکاری میشه تا میز رو کاملا صاف و نرم کنم. سنبادکاری میز واقعا وقتگیره و به دقت زیادی نیاز داره تا میز دچار پستی و بلندی نشه. چیزی که اینجا وقت من رو زیاد گرفت از بین بردن اون دایره‌های کوچک بود که جای سوختگی تیغ اوورفرز هستن و به سختی با سنباده از بین میرن و این امر باعث ایجاد پستی و بلندی میشه. بنابراین این کار رو ما باید با دقت انجام بدیم تا میز رو دچار پستی و بلندی نکنیم و یک سطح کاملا صاف و نرم به دست بیاریم.
دوستان لطفاً اگر نظری دارید حتما برای من کامنت کنید. ممنون. همونطور که اینجا میبینید سوختگی‌های اوورفرز کاملا از بین رفته و میز صاف شده. تا اینجا من از سنباده با گرید 80 استفاده کردم. از اینجا به بعد من از سنباده با گرید 220 و بعد 400 و در آخر از گرید 600 استفاده کردم تا سطح کاملا صاف و نرم بشه. خب همونطور که میبینید طرح میز خیلی زیباست و کاملا مانند گلیم‌های ایرانی است. طرح‌های گلیم‌های ایرانی بسیار متنوع و ریشه‌دار در فرهنگ و سنت‌های مناطق مختلف ایران هستند. این طرح‌ها معمولاً به صورت هندسی، انتزاعی و الهام گرفته از طبیعت طراحی می‌شوند. هر منطقه از ایران سبک و نقوش خاص خود را دارد.
قسمت از سنباده با گرید 600 استفاده میکنم تا سطح کاملا نرم بشه. همونطور که میبینید به یک سطح کاملا صاف و یک نواخت و نرم رسیدم. این پایان مرحله سنباده کاری بود. اگر نظری دارید حتما برای من کامنت کنید. یادتون نره که کانال ما رو سابسکرایب و لایک کنید. ممنون از همه شما.